خب دوستان عزیز، ساعت حدود 4:30 اینجا هست، میشه حدود نیمه شب تهران. خیلی از دوستان به من گفته بودند و گفتند در روزهای اخیر که این ساعت بدی نیست، برای اینکه دسترسی به اینترنت حالا به چه شکل و به چه شکل‌هایی در ایران امکان پذیرتر است. امیدوارم این صدای منو به خوبی بشنوید یا کسانی که هستن از عزیزان به من خبر بدن وضعیت صدا چه هست و چه نیست. بله. خب آروم آروم منتظر خواهیم مون. میدونم دوستان خواهند آمد، دوستان شب زنده دار. بله، فرمان هستند و فرمان عزیز. بسیار برای این تصویر و صدا رو دارید. دوستانی که الان در اینجا هستن تصویر و صدا رو دارید، به خوبی هم گفتن که هستش. خب من به هر حال این برنامه رو بعداً روی این کانال خواهم گذاشت، خواهند دید. عزیزانی که علاقمند باشن حتما خواهند دید، چون موضوع مهمی بود و من خواستم این ساعت رو هم تجربه کنم. رضای عزیز هم میگن صدا خوبه. آیا ساعت مناسبی هست اونطور که بعضی از دوستان به من خبر دادن یا گفتن یا پیشنهاد کردن؟ به نظر میرسه نه اصلا. شاید هم چون بی مقدمه یه نصف شب تهران و سر در آوردیم توی این کانال یوتیوب، یه مقدار خب بی مقدمه است. عرض کنم خدمت شما، شاید شنیده باشید که پرزیدنت ترامپ آمده و یک طرح جدیدی رو، صحبت جدیدی رو مطرح کرده، یعنی دستور جدیدی رو ابلاغ کرده برای شناسایی و اخراج خیلی ها از آمریکا. چندین کشور هست به گفته ترامپ کشورهای جهان سوم یا کشورهایی که چندان تاثیر در عرصه بین المللی به خصوص اقتصادی ندارن و بقیه موضوع، و کسانی که بسیاری از اتباعشون آمدن به طریق قانونی و غیر قانونی در آمریکا بسن، از جمله ایران و همینطور افغانستان. این تصمیمم خب اگرچه به نظر میرسه با عصبانیت گرفته شده، که شخصا آدم حق میده، یعنی که این عصبانیت توجیه پذیر میتونه باشه که اگر با عصبانیت هم باشه. شما فکر کنید یک جوان افغانی، آقای رحمان الله لکنوال، افغانی، صاحب 5 بچه هست، در خود افغانستان به نیروهای آمریکایی کار کرده، آموزش دیده توسط CIA در افغانستان، در اینجا آمده، بعد از چند ماه تقاضای پناهندگیش پذیرفته شده، کار و زندگی داره، 5 بچه هم داره، و میاد و با تسلطی که به کار برای استفاده از اسلحه داره و توسط خود آمریکایی بیشتر به اصطلاح آموزش دیده برای اینکه خدمتی میکرده و حقوقی هم لابد میگرفته، میاد و نیروهای محافظ کاخ سفید رو به گلوله میبنده. تو آمریکا من بگم خدمتتون بعضی از ایالت‌ها مقررات سختگیرانه‌ای دارن، در خود واشنگتن که نمیشه، ولی واشنگتن پایتخت نمیشه، ولی جای دیگه شما میتونید برید اسلحه بخرید. قوانین مربوط به حمل اسلحه فرق میکنه از ایالت به ایالت.
همونطوری که مثلا برین یه کاسه ماست میخرین، در بسیاری از ایالت‌ها میتونید برید اسلحه فروشی اینو نمیخوام اونو میخوام، اتاقایی هم دارن میتونید آزمایش کنید بخرید و بردارید بیاید خونتون. هر چقدر هم میخواید میتونید بخرید. من خونه یک دوست ایرانی که یه مقدار بیرون شلوغی ها زندگی می‌کنه، خونه بسیار بزرگ مهمان بودیم، زرات خونه‌ش به ما نشون داده. آقا این برای چیتونه آخه کشی بس ور این آقام رفته این کاری کرده آمده و من خیلی متاسف شدم. یعنی واقعا تاسف انگیزه. 2 نفر رو زده، حال به اصطلاح محافظ مرد وخیمه واقعا. یه دختر 21 ساله که تازه هم استخدام شده مرد. الله اکبر الله اکبر. خب اون ور کاخ سفید بیرون نرده های کاخ سفید اون طرف. برحال آنچه که هست الان این تصمیم و این دستور متوجه به طور کلی ایرانی ها هم میشه و به طور اخص آنچه که در واشنگتن گفته میشه شناسایی عوامل و مأموران جمهوری اسلامی رو هم قطعا در بر خواهد گرفت. در بر خواهد گرفت که میدونیم طی این سالها ولنگ و واز بودن دروازه های آمریکا و بدبستون هایی که به هر حال وجود داشت در دولت های اوباما و همینطور کلینتون بسیاری وارد شدن در اینجا با زیر پوشش های مختلف وارد شدن. در همین واشنگتن بزرگ که شامل خود مرکز میشه پایتخت واشنگتن دی سی، مریلند و ویرجینیا خوب بسیارن، در نیویورک بسیارن، در لس آنجلس بسیارن دستهای سینه زنی و زنجیر زنی که راه میندازن در نیویورک یا مثلا لس آنجلس رو میتونید ببینید. بسیاری از این جماعت فرستادگان تهران هستن و به کارهای مشغول. به هر حال آنچه که هست و در واشنگتن گفتم شنیده میشه، در محافل مختلف افراد با اطلاعات دقیق و به اصطلاح که اشراف دارن به منابع تصمیم گیری در پایتخت آمریکا یا به طوری بسیار دقیقی جزئیات رو هم پی بگیرن، این احتمال بسیار زیاد هست. چون نگاه پرزیدنت ترامپ به جمهوری اسلامی، حکومت ایران، با نگاهش نسبت به حکومت‌های دیگه حتی همین کشورهایی که قرار اتباعش ورودشون بسیار مشکل بشه فرق میکنه. چون در یک منظر کلی‌تر هم حکومت جمهوری اسلامی دیده میشه و اون منظر خاورمیانه است و در منظر روابط واشنگتن و تل‌آویو و اسرائیل هم دیده میشه که جمهوری اسلامی عامل اصلی بی‌ثباتی ها بوده برای چند دهه در خاورمیانه و عملیات تروریستی و حتی عملیات تروریستی در خود آمریکا هم به نحوی عملیات 11 سپتامبر به نحوی سرنخش که نه، ولی به هر حال نخهایی از این عملیات به تهران هم میرسه. بخش بزرگی از القاعده، رهبران القاعده در تهران به سر بردن. حتی گفته شده که محمد عطا و بقیه بعضن در تهران دوره‌ای دیده بودن. تایید شده یا نشده هنوز اطلاع دقیقی در دست نیست. به هر حال همه اینا هست. اینه که به جمهوری اسلامی این نیست که اون دوره مماشات هست بیایم مثلا از سر حسن نیت هم که بتونیم به راه بیاریم اینا رو، رفتار خودشون اصلاح کنن، به راه بیان و همه اینها. این به نظر میسه دوره چنین نگاهی در واشنگتن، از پنجره واشنگتن کاخ سفید که نگاه میکنن، این منظر دیگه چندان دیده نمیشه که یک حکومتی بالاخره میشه درش رفتارش رو تغییر بده، سر به راه بشه، این بشه آن بشه.
اینه که به همین طور این وضعیت ملتهب نگه داشته شده، احتمال حمله آینده اسرائیل، احتمال حمله همراهی آمریکا با چنین حمله باز هم در فضای مربوط به منطقه خاورمیانه و مربوط به جمهوری اسلامی همچنان وجود داره، از بین نرفت. بنابراین وضعش از این نظرها با افغانستان و بقیه کشورها فرق و در همین چارچوب هست که شناسایی عوامل جمهوری اسلامی و اخراج اونها از آمریکا بسیار ضروری. چندی پیش این کاری کردن، یا 2 ماه پیش یه گروهی رو اخراج کردن از آمریکا که خیلی سریع این کارم انجام داد. جمهوری اسلامی هم خیلی سر و صداش رو سریع خوابوند و در همین مسیر و الان هم ادامه داره. عده‌ای هم در بازداشت شنیدم که به سر میبرن. چه تعدادی هستن اطلاع دقیقی نیست. چرا به چنین اقدامی ضرورتاً باید دست زد که خواهند زد به نظر میرسه؟ چون اینها نیروهای بالقوه‌ای هستند، سلولهای خفته‌ای حتی میتونن به شمار بیان و دیده بشن که در شرایطی که جمهوری اسلامی لازم بدونه از اونها برای حتی عملیات تروریستی در خاک آمریکا استفاده کن. چون این تحلیل وجود داشت، من بارها به این اشاره کردم که بعد از سرکوب نظامی جمهوری اسلامی تا اندازه بسیار زیادی در عملیات 12 روزه که گفته میشه هنوز تموم نشده، به هدفهای نهایی نرسیدن، و بعد از سرکوب کامل جمهوری اسلامی از نظر نظامی، این تحلیل وجود داره که احتمال اینکه جمهوری اسلامی به عملیات تروریستی مختلفی در کشورهای اروپایی و حتی آمریکا و کانادا و اینها دست بزنه بسیار زیاده. یه جور قدرت نمایی، چون وقتی که عملیات نظامی و سرکوب نظامی و از میان بردن حتی بنیادهای اتمی و نظامی جمهوری اسلامی چنانچه به سقوط این حکومت منجر نشه که به احتمال زیاد میتونه بشه، چنانچه منجر نشه و جمهوری اسلامی به آنچه که طرف مقابل میخواد، یعنی آمریکا، اسرائیل که نمایندگی میکنن عملا این کشورهای دیگه رو، حتی اعراب همسایه ایران تو تن در نده، خب چه راهی رو خواهد رفت جمهوری اسلامی؟ چه چیزی در برابرش هست که به اصطلاح قدرتی رو برای خودش دست و پا کنه؟ همین عملیات تروریستی است. سرکوب ملت ایران که در حال در داخل ایران تا الان با نگرانی جمهوری اسلامی رو برطرف نکرده و در عرصه ادامه ممکنه بده، ولی در عرصه منطقه‌ای و بین المللی هم نیاز به قدرت نمایی. قدرت نمایی از چه طریق؟ اقتصادی، علمی، ورزشی، روابط دوستانه با بلوک‌های مهم قدرت در جهان، میونه عملیات تروریستی. از سرگیری همون فکرها یا برنامه‌های شکست خورده صدور انقلاب اسلامی، از سرگیری عملیات تروریستی مثل اونچه که در آرژانتین و بقیه جاها روی داد، انجام دادن. بنابراین این نیروها، عوامل جمهوری اسلامی، صادراتی های جمهوری اسلامی، شناساییشون برای دستگاه اطلاعاتی آمریکا کار مشکل و پیچیده قطعا نمیتونه باشه مگر در لایه‌های بسیار بسیار پیچیده. خب تجربیات جنگ سرد و دستگاه اطلاعاتی شوروی سابق وجود داره به همه اونها و سرانجام موفق شد. بنابراین شناسایی عوامل جمهوری اسلامی که بالقوه میتونن بالفعل تبدیل بشن به عوامل تروریستی در آینده کار مشکلی میتونه نباشه که و در چنین صورتی قطعا به اخراج اونها منجر خواهد شد. بنابراین میشه نتیجه گرفت از دستور پرزیدنت ترامپ درباره تمام کشورهایی که گفته از جمله افغانستان و ایران
در مورد بقیه درجات مختلفی داره. در مورد ایران، حکومت ایران و مأموران جمهوری اسلامی قطعا شدت عمل بیشتری رو میشه انتظار داشت. موجی از شناسایی و اخراج عوامل جمهوری اسلامی رو میتونیم منتظر باشیم. مگر اینکه به طور بسیار بسیار محرمانه و به اصطلاح بدون اطلاعات عمومی هیچ اقدام به چنین اقدامی، یعنی شناسایی و اخراج، دست بزنن، که این هم بعیده در کشور آزادی مثل آمریکا چون این عملیاتی رو بخوام به طور مخفیانه و شاید به دلایل، من اونم اگه بخوام یه دلایل و توجیهات امنیتی سیاسی خواهند داشت، ولی به نظر میرسه خب آمریکا هم شاید بعدش نیاد که قدرت نمایی خودش رو، هرچند قدرت شناخته شده ای داره، ولی خب مطرح بشه، دیده بشه که چگونه شناسایی شدن و چگونه با آنها رفتار شد. گفتم چند پیش دیدید که چند تن رو اخراج کردن بلافاصله بعد از همون دستورات اولیه. این رو هم من بگم، جای دیگه در تفسیر خبر اشاره کردم، چون این حرکتی در کل اروپا هم، یعنی کل اروپا میگم، خیلی از کشورهای عمده اروپایی با سر و صدای خفیف، بدون سر و صدا به نظر میرسه آغاز شده. انگلیسی ها آمدن تقریبا از کمتر از 1 سال پیش اعلام کردن کسایی که دارن برای جمهوری اسلامی فعالیت محرمانه و اطلاعاتی میکنن بیان خودشون رو معرفی کنن. و این مقدار شوخی بود، برای اینکه انگلیسی ها قطعا مثل دستگاه اطلاعاتی اروپایی ها میدونن کیا دارن چیکار، شناسایی کامل دارن، کارشون، سابقه طولانی دارن، تجربیات طولانی دارن، تکنولوژی بسیار پیشرفته ای دارن، عوامل بسیاری تو خود حکومت تهران دارن. یعنی مأمور جمهوری اسلامی از تهران پرواز نکرده، خب مأمورای اونا اطلاع دادن که آقا این فلانی، اون آخونزاده، این یکی آخونزاده، اینا مأمورای اطلاعاتی هم اومدن اونجا. حالا گاهی مثل فرانسه و جای دیگه به دلایل سیاسی چشم‌پوشی میکنن، به عنوان خرید میان برای وزارت پست و تلگراف، ولی مامورای فرستاده هستن برای کشتن بختیار. بنابراین این حرکت انگلیس و جاهای دیگه و آمریکا به خصوص و انتظار همگامی کشورهای دیگه با آمریکا که قطعا ارتباطاتی هم هست، قاعدتاً مقدمه موضوعی باید باشه از حکومتی که باش مماشات میشد از طرف اروپایی ها، از طرف دولت های دموکرات آمریکا. الان به جای چشم میبستن، گاه کمک میکردن ماموراشون حتی تا فرودگاه برن، مثل قاتلان عبدالرحمن قاسملو یا بقیه. الان به جای رسیدن مامورا رو شناسایی و اخراج کن در اروپا و همینطور در آمریکا که جای خوب. این میتونه مقدمه خیلی برگشتن نظر حضرات راجع به میبخشیم خود این حکومت، یعنی برگشتن نظر از این بابت که لابد متوجه شدن این حکومت آینده ای نداره، نمیتونه داشته باشه، چون حکومتی به عنوان یک نظام وجود نداره. همین الان دارن هم دیگه تیکه پاره میکنن، از اون حسن روحانی بگیرید تا اون یکی دیگران قالیباف و بقیه و شمخانی و بقیه. به هر حال باید منتظر روزهای تابی باشیم مرتبط به سرنوشت آینده ایران. مثل شما هستید. خب اینجا چی داریم ما دوستانی که هستید؟ سوال چقدر عزیزان شب زنده داری در تهران هستن. سجاد منصوری عزیز، دم شما هم گرم. سجاد جان دمتون گرم. هادی، درود هادی جان، درود بر شما. هادی مظهری
درود بر شما. رضا جان درود بر شما. یک دنیا ممنونم ناصر عزیز، ناصر چنانی گرامی. ملیحه خانم، بله، یک دنیا سپاس از شما. حسین نیکفر درست میگم؟ گفتم درود و درود جاوید شد. درود بر همه دوستان. بله پیترو اسنو. من نمیدونم این روزنامه‌نگار کی هست، چی گفت پیتر اسنو و درباره حکومت شاه فرمان پرسیدن، تزلزل و اینو. برای خب یه کماهنگی که قطعا بوده، تردیدی نیست. بارها در این باره من صحبت کردم برای عرض کنم خدمتتون سقوط نظام پادشاهی در ایران، انقلاب ایران، یک ارکستراسیون، یک هماهنگی بین المللی درش به کار رفته بود. امشب میزنن، از من پرسیدن چی میزنن، کیو میزنن. این سوالا رو از من نپرسن، من نمیدونم واقعا کی چی و کجا میزنن. منظور اسرائیل آمریکا سینا کی میزنن. قراره مثلا من بدونم دیگه این چه تشکیلات نظامی و این همه سازمان های اطلاعاتی علنی و مخفی هست برای چی هست؟ من خبر ندارم. لطفا درباره مانوک تحلیل کدام بخشی میگیم. دیوید عزیز، دیویدی مانوک عزیز روانش شاد، دوست نازنین دیرینه من از پیش از انقلاب. خب مانوک آدم بسیار پرکاری بود، بسیارم میخوند. زمانی که گزارشگر ورزشی بود همیشه به روز بود، خیلی مطالعه میکرد، خیلی زیاد و در همه با انرژی بود و بسیارم دقیق میدید. تحلیلای بسیار خوبی داشت از اوضاع جاری. در نخار رو پیدا میکرد ارتباط به اصطلاح منابع مختلف رو با همدیگه که باعث میشدن یه پدیده ای رو به وجود بیارن و به جلو ببرن. اونا رو خوب تحلیل میکرد، پیدا میکرد و مطرح میکرد به زبان ساده. در حال کار بسیار ارزشمندی انجام میده. روانش شاد، دوست نازنین و یکی از ارجمندترین روزنامه‌نگاران ایران، چه در عرصه ورزشی چه در عرصه سیاسی. مردم ملیکا گفتم ما مردم خیلی قدرت داریم، فقط کافی ایمان بیاریم به خودمون که حکومت یک هفته هم نمونه رو کار با وجود همه جهان در عدم حمایت از جمهوری اسلامی. حرف کاملا درست، بسیار درست. همون جمشید مرحوم رضا فاضلی رو میشناختی زیاد؟ نه عزیزم، من ایشون در لندن هم ندیدم، در لس آنجلس چند بار دیدم. سلام علیکی و احوال پرسی و همین در هم روانشون شد. مرسی دیوید. خب من دیگه رفع زحمت کنم، نمیدونم این ساعت به هر حال امیدوارم ساعت خوبی باشه. حالا یا من بعد از ظهر به وقت شما عزیزان میام، میشه 4-5 یا این ساعت. روزای جمعه شنبه رو من این ساعت ها ترجیح میدم در خدمت اگه بشه، یا بیشترم همون ساعت های 6 شما عزیزان در تهران. خب دوستان عزیز، کسانی که به سابسکرایب نکردید حتما به این آقام دست بزنید، با من و بقیه دوستان همراه در این کانال همراه بشید.
روزگارتون خوش که روزگار خوش خواهد آمد. بی تردید.